و آنچه که به هر حال به عنوان کمپوزیسیون خوانده میشه یا به عنوان اپوزیسیون نماها خوانده میشه در خارج از کشور، هر کدومشون میان و مواضع خودشون رو بیان میکنن، از چپگرایان افراطی گرفته تا اونانی که در خود ایران هستن، همون چپگرایان که من در فتنه 57 رو اومدن ایجاد کردن، کجا هستن؟ چرا ایران رو آمدن از ایران، حالا میگن فرار کردن، حالا بگیم که فرار مغز ها بوده، ولی به هر حال در کشورهای اسکاندیناوی هستن، در اونجا پادشاهی هست، پادشاهی پانه، اینه که پادشاهی نمیخواستن. اوکی، اینها همون در کشورهای جمهوری خواه هستن یا در انگلیس هستن، خب یعنی که اسکاندیناوی هستن یا کشور نیوزیلند هستن. پولایی هم که در حال حاضر داره به یغما میره از بشکه‌های نفت 30 یا 40% زیر قیمت دارن میفروشن، و پولای بلوکش داره که قطر حالا بخواد آزاد بکنه، اونم یه 12-15% از ما میگیره. خب پول مردم ایران دیگه، شما صحبت از زیر ساختایی میکنید که آمدن و ساختن، دنیا نکنید صحبت از تجزیه میشه، اسرائیل میخواد بیاد ایران رو تجزیه بکنه. در دوران قجری ترکمنچای و گلستان رو اسرائیل اومد نوشت، یا یعنی اینکه در دوران قجری که ما 1/3 اون گسترده ایران بزرگ از دست دادیم، اونم اسرائیل بود، اسرائیل اصلا رویارویی داشته، اصلا یه وجب از خاک ایران رو گرفته، یا یعنی اینکه به دنبال پدافند خودش هست در قبال جمهوری که در حال حاضر به دنبال نابودی اسرائیل است. یعنی ما یک باید با یک آگاهی برسیم کدوم طرف هستیم، طرف روشنایی هستیم یا طرف تاریکی، آیا به طرف با طرف هوشمندانه به عنوان یک مردمان متمدنی که بر جهانیان تاثیر گذاشتیم به عنوان مردمان ایران و تمدن ایرانی کجای موازه قرار گرفتیم. اینی که یک افراد خوابالود توهم و دشمن پرداز به دنبال آن باشن که یه مملکت دیگه رو بیان صحنه گیتی بیان پاک بکنن و محوش بکنن، خب آمدیم، خب بگیم حالا اوکی صحبت از مرگ بر اسرائیل میشه به عنوان فرشته، خب برای مرگ بر آمریکا هم گفتیم، پرچمشون رو سوزاندیم، که میبینیم که جوانان ایرانی حتی روی پرچم اینام پا نمیگذارن، یعنی پرچم نمیسوزانن، دقت میکنیم.